درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در مورد نظم نوین جهانی طی 2-3 سال گذشته صحبت کردیم و الگوریتم‌هاش رو خدمتتون ارائه دادیم، ولی خب متاسفانه در فضای مجازی واقعیت‌ها به گونه‌ای دیگه به خورد مخاطب داده میشه و بعضاً با این پیج‌هایی یا مطالبی در فضای مجازی برخورد میکنم که واقعیت‌ها رو نسبت به این نظم نوین برشاد ارائه نمیدن و مردم رو از واقعیت‌ها دور میکنن. ببینید دوستان، این نظمی که در حال شکل گرفتن هست از سال 2010 برنامه‌ریزی شده و سال 2020 وارد فاز اجرایی شد و 2030 عملی میشه. یعنی این پیش زمینه هایی که شما دارین میبینید در اکثر جهان در حال رقم خوردن است برای رسیدن به اون سند 20 سازمان ملل هست. این هم تازگی نداره. شما نگاه بکنید به تاریخ، بعد از هر شکست یا پیروزی یک امپراتوری یا یک قدرت جهانی یک نظم جدیدی شکل گرفته و بر اساس اینکه حاکمان جدید جهان، سرمایه‌داران و اون کسانی که قدرت رو در اختیار دارن دلشون میخواد چگونه رفتار کنن، نظم نوینی در جهان شکل میگیره و برای رسیدن به این نظم نیازمند این هستش که گذشته رو مقداری تخریب کنه و برای تخریب گذشته میتونه با جنگ وارد یک بحران بشه، میتونه با اپیدمی وارد یک بحران بشه و یا میتونه هر دوی اینها باعث بشه که شما وارد یک فضای جدیدی بشین. بعد از شکست امپراتوری هلند و به قدرت رسیدن امپراتوری انگلیس یا بریتانیا، یک سری نظم در جهان شکل گرفت و بعد از اون هم دیدیم که بعد از جنگ جهانی اول و دوم قاعده بازی عوض شد و با روی کار آمدن امپراتوری جدید امریکا بازی ها به گونه‌ای دیگر شد و نظم نوینی که امروز تقریبا در حال شکل گرفتن هست در حال عبور از سلسله مراتبی هستش که در سال 1945 بعد از پایان جنگ جهانی دوم برندگان جنگ برای بشریت نوشتن. به هر صورت در این به حال هیاهوی رسانه‌ای اگر دقت کرده باشین، اون زیربنایی که طی این 50-60 سال گذشته ساختن باید تخریب بشه یا بعضاً تصحیح بشه. شما نگاه کنید، برای اینکه بخواید یک خونه‌ای رو آپارتمان نوساز درست کنین میبایست اول اون زمین رو تخریب کنین و بعضی وقت میتونین از خیلی از مصالحش بعضا استفاده کنین یا نه انقدر اون مصالح دیگه بی ارزش شده که باید تخریب بشه. اتفاقایی که در سرتاسر جهان داره رقم میخوره به این گونه هستش که در خیلی از کشورها اون قواعدی که مثلا یکیش به نام دموکراسی رعایت شده بود و اصول برشا کنترل بشر بر اساس دموکراسی و شعارهای عوام فریبانه شکل گرفته بود، الان ساختارهاش باید عوض بشه و در نظم نوین جهانی دیگر دموکراسی مفهومی نخواهد داشت و آنچه که قرار است برای بشریت رخ بده از آن چیزی است که امروز شما در چین می‌بینید. یعنی ما عملاً یک نوع نئوکمونیسم در حال شکل گرفتن هستش که مجمع جهانی اقتصاد به عنوان یکی از مغزهای پیشبرد این الگوریتم در حال برنامه‌ریزی هستش. این یک کلیتی بودش در مورد این نظم چیه و اصلا این نظمی که همیشه فاتحان جنگ در حال تغییراتش هستن و بر اساس مقتضیات زمان تغییراتی رو در زندگی بشر رخ میدن. حالا دیدیم که با کرونا و جنگ اوکراین خیلی اتفاقا رقم خوردش و سال 2024 ممکنه وارد فاز دیگه‌ای بشیم که آماده بشیم برای رسیدن به اون نظمی که مد نظر مجمع جهانی اقتصاد هستش. اگر اخبار رو دنبال کرده باشیم طی ماه گذشته می‌بینیم که سیاستمدارا جای خودشون رو به تکنوکرات‌ها دادن و صاحبان کمپانی‌های بزرگ آیتی و بر صورت اطلاعاتی سفر میکنن به کشورها و با سیاسیون اون کشورها گفتگو میکنن. شما ببینید در سال 2023 هستیم و اولین سفر رسمی یک مقام از امریکا شخص بیل گیتس بودش که وارد چین سفر میکنه. از اون سمت هم ایلان ماسک به ایتالیا سفر میکنه و با نخست وزیر ایتالیا دیدار میکنه. این بازی ها نشان دهنده این هستش که دیگر در این عرصه سیاستمدارها جایگاهی ندارن و
این صاحبان تکنولوژی هستن که باید دنیا رو کنترل کنن. یک زمانی دنیا توسط سیاستمدارا کنترل میشد، مثل چرچیل، روزولت، و بعد از اون دنیا افتاد دست سرمایه‌داری و بانکدارا. بعد از اون سلبریتی ها توانستن مقداری به قدرت برسن، نمونه از ترامپ و زلنسکی در جهان هستش، و آدم‌های لومپن وارد عرصه شدن. و الان هم این بازیگران جدید نیازمند چنین افراد لومپنی هستن که گوش به فرمانشون باشه. به هر صورت شما اگر ببینید در 320 میلیون نفری که در امریکا زندگی میکنن، مطمئنا شخصی بهتر از جو بایدن میتونست رئیس جمهور بشه. در امریکا مثلا در زمانی که ترامپ رئیس جمهور شد یک سلبریتی بودش. در داخل ایران هم همینطوره، در ترکیه همینطور، در اوکراین همینطور، و اکثر سیاستمدارا بازیگران مجمع جهانی اقتصاد هستن که در تلاش هستن که نظم نوین جهانی رو برای بشر ارائه بدن. در این بازی هم فرق نمیکنه شما در کدوم نقطه جغرافیایی زندگی میکنید. دنیا دیگر به دنیای جهان اول، جهان دوم، جهان سوم تقسیم نخواهد شد و این یکسانسازی که در سرتاسر جهان داره شکل میگیره، نمونهش این آشوب‌هایی که در اروپا، امریکا و این بحران مهاجرینی که عملاً یک الگوریتمی شده برای نابودی خیلی از کشورهای اروپایی و مجاب کردن مردم اروپا به مهاجرت کردن و یکسانسازی جهانی. یعنی در نظم نوین دیگر ما جهان اول و جهان سوم نداریم، یک مجموعه جهانی داریم دایره‌ای شکل که در به عنوان به صورت ایالتی کنترل میشن و مردم به جای اینکه به بالا امید داشته باشن میبایست چششون به اون دایره و اون شعاعی که در اون زندگی میکنن باشه. یعنی این شرکت‌های تکنولوژی هستن که برای ما چارچوب‌ها رو مشخص میکنن. در دنیای گذشته به واسطه این مذهب انسان‌ها رو به خاطر بهشت و جهنم میتوانستن کنترل کنن، ولی یواش یواش دیدن که افسارش در حال گسستگیه و در این نظم نوین همه افراد رو در داخل فضای مجازی گرفتار خواهند کردش و یواش یواش این استعمار نوین به هر صورت دست خودش رو روی زندگی بشر فشار خواهد داد و دیگر ما جهان اول، جهان سوم نخواهیم داشت. اکثریت مردم جهان در یک دایره زندگی میکنن که میبایست یک سری الگوریتم‌ها و یک سری قوانینی رو رعایت کنن و عملاً یک سری کسانی که صاحب دنیا هستند به عنوان نقطه ثقل این دایره تمام فرکانس ها رو به این ایالت هایی که در حال به هر صورت اطاعت کردن هستن رو کنترل میکنن. این یک واقعیتی که در حال شکل گرفتن است، ولی خب خیلی ها به این موضوع باور ندارن و تلاش میکنن که این رو تئوری توطئه بنامن، ولی خب این اتفاقات رخ خواهد داد و بعد با این موضوع توجه داشته باشیم که اتفاقاتی که در حال جلو رفتن هست سرعتش بسیار بیشتر از اون چیزیه که در دوره‌های قبلی بودش. مثلا بعد از جنگ جهانی دوم و ایجاد ارگان‌هایی مثل سازمان ملل، سازمان بهداشت جهانی و این اتفاقهایی که رقم خورد و ما الان در اون چارچوب زندگی می‌کنیم، در این اتفاقهایی که در این نظم رقم خواهد خورد، یک دهه خیلی چیزا تغییر خواهد کرد و دیدیم که مثلا با جنگ اوکراین و روسیه چقدر تورم در زندگی مردم تاثیرگذار بود و این تورم به خاطر این هستش که یواش یواش تغذیه اکثریت مردم دنیا رو تغییر بدن و وقتی مثلا شما گوشت کیلویی 400,000 تا 500 تومان بشه و تا 6-7 ماه آینده ممکنه این تورم بیشتر خواهد شد، شما وقتی توانایی خرید این گوشت رو نداشته باشین نیازمند یک غذای دیگه‌ای هستین که اون غذاهای آزمایشگاهی یواش یواش از 7-8 ماه دیگه وارد بازار میشن. در اروپا الان دیده میشن، ولی خب در داخل خاورمیانه هم به زودی شما گوشت‌های آزمایشگاهی، گیاهای آزمایشگاهی و یواش یواش به سمت حشره‌خواری و انواع غذاهایی میریم که بشر رو، سیستم دفاعی بدن بشر رو تضعیف کنن و وقتی شما وارد این دایره غذایی میشین که براتون تعریف شده، به عنوان مثال میگم این بحث غذاییشو، شما دیگر بنده اون نظم خواهید شد، چون این غذاها بر اساس تفکراتی ساخته شدن که انسان رو تضعیف کنن و یواش یواش از چرخه حیات حذفش کنن. همونطوری که اگر دقت کرده باشیم 30-40 سال پیش اکثر مردم
محصولات لبنی خودشون رو مثلا طبیعی تهیه میکنن، ولی یواش یواش الان وقتی وارد سوپرمارکت ها میشیم، فروشگاه زنجیره‌ای میشیم، اصلا دیگه چیزی به عنوان محصول طبیعی و ارگانیک نیست و اکثرا موادی رو بهمون ارائه میدن که توسط به حال کارخونه ها و مواد نگهدارنده شکر و خیلی از محصولاتی استفاده میشه که بشر رو هر روز مریض و مریض‌تر میکنه و این یک دایره‌ای هستش که کمک میکنه مثلا به شرکت‌های بزرگ داروسازی که دارو تولید کنن و میبینیم که امروز مثلا در داخل خود کشور ما هم اکثر مردم دارو در خانهشون دارن و دارو مصرف میکنن و این داروها باعث بهبود وضعیتشون نمیشه. یعنی هر چقدر ما داریم جلو میریم کیفیت زندگی بشر پایینتر میاد، با اینکه علم در حال حاضر در ظاهر داره رشد میکنه ولی کیفیت زندگی بشر پایینتر میاد و میبینیم که مشکلات روانی، بیماری هایی که قبلا در موردش چیزی نشنیدیم یواش یواش بیشتر میشه. این واقعیتی است که داریم باهاش دست و پنجه نرم میکنیم و فرقی هم نمیکنه در کدوم نقطه جهان باشیم، در هر جا باشیم ما رو اسیر خواهند کرد از نظر اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، حتی میگم غذای بشر رو کنترل خواهند کرد. و خیلی از دوستان سوال میکنن و واقعا بعضی موقع افسوس میخورم که هنوز واقعیت ها برای خیلی آشکار نشده و هنوز در این اندرخم این کوچه هستن که آقا ما چی بخریم گرون میشه، چی نخریم ضرر کنیم. واقعیت دوستان اینه که اگر کسانی در نظم نوین جهانی برنده خواهند شد و به قول معروف سوروایو خواهند شد که بتوانن غذای سالم، آب سالم داشته باشن. اینی که شما فکر کنید خانه بخرید، ملک بخرید، دلار بخرید، اینا دورانش دیگه تموم شد. در داخل ایران هم دوران دلال بازی و روی ملک خوابیدن و گرون شدن خریدن ماشین و اینا بازی تموم شد. نظام شیعی مردم ایران رو دلال کرد، تخصص رو گرفت و عملا یک جماعت لومپن دلال در داخل ایران به هر صورت ثروت رسیدن و این باعث شدش که کسانی که به هر صورت سرشون به تنشون میارزید مهاجرت کنن یا در پستوی خودشون بشینن. چون واقعیت اینه که شما اگر بخواید در یک جامعه رشد کنید و به امکاناتش برسید در داخل ایران باید یا دزد باشید یا از رانت دولتی استفاده کنید یا دلال باشید یا به هر صورت شغلایی داشته باشید که با عوام جامعه بتونید سرکار داشته باشین و بتونید بهشون سرویس ارائه بدین. یعنی این یک واقعیتیه که مردم ایران دلال شدن و این دلال بازی هم تا چند وقت دیگه از بازار ایران حذف میشه. یعنی چیزی نیست که شما دیگه فردا اینو بخرید اونو بخرید برین تو چنین چیزی ثبت نام کنید، اینا دیگه دورانش تموم شده. برای همین خلأ تخصص باعث میشه که ما بر صورت نیازمند وارد کردن تخصص بشیم یا نیازمند این باشیم که مثلا برای درمان به خیلی از کشورها مراجعه کنیم. این اتفاق واقعا افتاده. خیلی موقعات تا 10 سال پیش اکثر مریض ها از لبنان، عراق، ترکیه، افغانستان و حتی از خیلی از کشورهای اروپایی و امریکایی به ایران می‌آمدن، چون واقعا دوران طلایی بودش یک زمان و پزشکی ایران در سطح جهان حرف برای گفتن داشت. ولی یواش یواش دیدیم که این پزشکا یا پیر شدن یا فوت کردن و نسل جدیدی که پرورش دادن عملا یک نسلی که در زیر نظر سازمان بهداشت جهانی هست و الگوریتم‌های اونها رو به جلو میبره و این باعث شدش که هر روز کیفیت پزشکی در داخل ایران و در خیلی از کشورها پایین‌تر بیاد و نظام شیعی هم یکی از عواملی بود که باعث شدش که دزدی، رشوه‌گیری و لومپنیسم در داخل ایران زیاد بشه و الان می‌بینیم که خیلی مثلا عادی شده برای اکثر مردم ایران رشوه دادن، دروغ گفتن عادی شده و این رو پذیرفتن. چون واقعیت جامعه ما اینه، چون شما وقتی دلال باشی، ماشین فروش باشی، ملک جابجا کنی، شما تخصصتون تخصصی ندارین. در یک جامعه زندگی کردیم که یاد گرفتیم ماشین بخریم، سکه بخریم، دلار بخریم، زمین بخریم، اینو بخریم، سعی نکردیم بریم به سمت تولید. یعنی انقدر فضای اقتصادی رو تضعیف کردن و مدیریت از بالا به سمتی بوده که این وضعیت دلالی رو در ایران رواج داده، باعث شده که خلأ تخصص در ایران ایجاد بشه و در خیلی از زمینه‌ها ایران عملاً امروز با مشکل مواجه شده و در آینده این مشکل رو بیشتر لمس خواهیم کرد. این یک بازی که در سرتاسر جهان، یعنی هر ایالتی در نظم نوین جهانی میبایست یک سرویسی رو ارائه بده و یک دستاوردی داشته باشه و بر اساس اون که شما کجا زندگی میکنید و قوانین اون ایالت چیه، شما خواسته هاتون رو باید بر اساس اون منطبق کنید و